شایع نداشتن آنتن و نو سرویس توی دستگاه A13 با مدل فنی A135 معمولا به خاطر قطعی این ولتاژ 1.1 هستش که لاینش از اینجا به تغذیه قطع میشه و شما خیلی راحت با سیم کشی این لاین میتونین مشکل رو برطرف کنید. دقت کنید که این خازنی که اینجا مشخص هست شما باید یک سیم از سرش به خازن کنار آیسی تغذیه بکشین تا مشکل آنتن دستگاه به طور کامل برطرف بشه. درست که تو خود نقشه این لاین رو برامون مشخص کرده، ولی این ولتاژ 1.1 اینجا قطع میشه، اینجا کنار تغذیه هست که با یه جامپر مشکل برطرف میشه.